سلام. علیک سلام دخترم. دارین چی کار میکنی؟ هیچی. اینو ببین. دخترم گردنت بنداز ببین خیلی بهت میاد. این که طلای شماست؟ آره. اما ببین دخترم قشنگ مدلش امروزیه، نگاه کن. اینا که برای شما، پس من برای چی بندازم؟ ای بابا اینا دیگه به من نمیاد. طلاهای سنگین تو بنداز دیگه، من برای تو گذاشتم. مامان هر وقت خواستیم جهازمو ببریم اینا رو میبریم. فکر کن وقتش رسیده. بلقیسو فرستادم خونه یه پسره برای خواستگاری. من نمیخوام ازدواج کنم. تو نمیخوای دخترم. خانواده پسره عجله دارن. پسرشون درسش تموم شده، کارش خوبه، براش دنبال دخترن. همین. من جواب مثبت بهشون دادم. در مورد کی حرف میزنی؟ یه پسره هست خیلی خوشتیپه، انگار دکتر منم خوشم اومد. بهشون جواب مثبت دادم. تو هم لازم نکرده نه بیاری. کی هست؟ همین طرفا زندگی میکنه. اسمش درست یادم نیست. همین این طرفا؟ اسم خوبی داشت. میدونی چیه؟ تمام روز زیر آفتاب رو پشت بوم راه میرفت. مامان منو ببخشید. منو ببخشید. تو منو ببخش عزیزم. چه جور مادری هستم. از علاقه دخترم، از عشقش هیچی نفهمیدم. منو ببخش. نه مامان، شما بهترینی. دوستتون دارم. منم دوست دارم.